شهلا، سعی کن حرفمو بفهمی. اگه فقط داری به خاطر درست این ازدواج عقب میندازی، بهتره حرف مادر جانتو گوش بدی. چطوری گوش بدم؟ من هنوز کارمو شروع نکردم. بعد بیام مسئولیت یه ازدواجم قبول کنم؟ ازدواج که مسئولیت نیست پسرم. ازدواج یه جور رابطه است. یه جور تعلقه. آدمو کامل میکنه. برای چی سخت میگیری؟ چه ربطی به سختگیری داره؟ فقط میگم الان میخوام رو درسم تمرکز کنم، همین. خب کی جلو تو گرفته؟ رو درست تمرکز کن. هوری هم داره درس میخونه. خوبه دیگه. پس بذارین درسمونو بخونیم. چرا به خاطر یه آرزوی کوچیک دوتا زندگی رو خراب کنیم؟ شاهمیر، تو که به این ازدواج راضی هستی پسرم. آبروی مادر بزرگت به این ازدواج بسته است. اینو هم میدونی که مادر بزرگت بیشتر از جونش آبرو و حرفش براش مهمه. من به این چیزا کار ندارم. فقط بذارین درسمو بخونم. چند ماه دیگه امتحانام شروع میشن مامان. قبل از اون منو توی امتحان دیگه نندازین. خواهش میکنم. آره چند روز دیگه برمیگردم. نه الان حال مادرجان بده. شاهمیر ببین من بعدم بهت زنگ میزنم. باش، خداحافظ. تو به مامان چی گفتی؟ فعلا میخوام درس بخونم. خب بفهمن ازدواج کردی از دانشگاه اخراجت میکنن؟ قضیه این نیست. پس قضیه چیه؟ درست بهم بگو ببینم. الان نمیتونم به جز درسم رو چیز دیگه ای تمرکز کنم. خودت هم میدونی که چقدر تلاش کردم تا به اینجا برسم. تو هم خوب میدونی که بابا چقدر عمو شفی رو از اول دوست داشت. آره، ولی حالا مگه من گفتم نه؟ مگه جرأت داری بگی نه؟ نمیتونم به خاطر مدرک تو آبروی چند ساله خانواده رو ببرم. هوری دیگه بزرگ شده. به نظرم تو هم انقدر شعور پیدا کردی که بتونی آبروی خانواده رو حفظ کنی. تو داری منو بسه! تا با اون دختر ازدواج نکنی نمیشه برگردی. همین. نه داداش، نمیتونی به زور مجبورم کنی همچین تصمیمی بگیرم. چی گفتی؟ درسته که داداش بزرگمی، ولی نمیتونی بدون اجازه ازم برای کل زندگیم تصمیم بگیری. میتونم. من میتونم برای کل زندگی تصمیم بگیرم و میگیرم. خیلی خوب باشه، من حاضرم بمیرم، ولی تا درسمو تموم نکردم به هیچ عنوان به این ازدواج تن نمیدم.